نشست علمی روزانه آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی روزهای دوشنبه و سه‌شنبه 14 و 15 صفر سال 1446 برگزار شد. در این نشست ها همچون جلسات پیشین ایشان به سوال های حاضران در جلسه پیرامون مسائل مختلف فقهی پاسخ دادند. آیت الله العظما شیرازی با اشاره به اینکه آنچه که در قرآن کریم تحت عنوان امام مبین آمده فرمودند، مراد از این تعبیر 14 معصوم علیهم السلام هستند و همچنین از ایشان به عنوان مظهر اسماء الهی یاد شده است. معظم الله در ادامه فرمودند، البته علم 14 معصوم علیهم السلام علمی متفاوت است و علم هیچ کس در دنیا همانند علم ایشان نمی شود، اما قدری از علم خاص مربوط به معصومین علیهم السلام به حضرت زینب و حضرت عباس و حضرت علی اکبر سلام الله علیهم رسیده است، اما طبعا در حد 14 معصوم علیهم السلام نبوده است. ایشان در رابطه با جایگاه مقام عصمت فرمودند، دلیل داریم که عصمت کبری مخصوص 14 نفر است و حضرت زینب و حضرت عباس و حضرت علی اکبر سلام الله علیهم دارای عصمت صغرا بودند که مراتبی پس از عصمت کبری است. آیت الله العظما شیرازی در ادامه فرمودند، تعبیر عصمت صغرا در روایات نیامده است، اما با توجه به زیارات و روایاتی که در متن و ستایش این بزرگواران آمده، از آنها استفاده می شود که ایشان دارای مقام های رفیعی بودند که علما از آن تحت عنوان عصمت صغرا نام بردند. با هم فرمایشات آیت الله العظما شیرازی را ببینیم و بشنویم. آخه عرض کردم تو روایات داره دو بار خلقت دارن این 14 معصوم، یه خلقت قبل از اینکه خدا عز و جل چیزی را خلق کرده باشه که تو مکرر تو روایات وارد شده، یه خلقتی که نه در این دنیا خلق شده، خلقکی قبل از یخلقکی، دو روایات دو تا خلقت و همه این 14 معصوم دو تا خلقت دارن.